بزرگترین اشتباهی که آدمای تازه‌کار انجام میدن این هستش، به محض اینکه یه کانال یوتیوب میزنن شروع میکنن اون کانال رو به دوست، آشنا، این اون پیشنهاد دادن. من میخوام بگم این کار چه تأثیر مخربی روی کانال شما داره و چه اتفاق بدی براش میفته. سلام، من محمدم، به کانال باشه خیلی خوش اومدید. من امروز میخوام در مورد بزرگترین اشتباه باهاتون صحبت کنم و دو تا اشتباه دیگه هم هستش که کانالشون باعث میشه پیشرفت نکنه و دقیقاً سعی کنم با یه سری کیس استادیایی نمونه اون چنلی که این کار رو کرده رو نشونتون بدم که چقدر آسیب دیده. سلام. خفن ترین اتفاقی که میتونست واسه یوتیوب هم بیفته افتاد. من میخوام سه تا اشتباه بگم که کانالتون تو روزهای اول در نطفه خفه میکنه و اولین اشتباه رو با معرفی کانال علیز آوردم. علیز یه کانالی که 6 سال پیش شروع کرده و هیچ وقت به نظر من به اون چیزی که پتانسیلش داره نرسیده. نه که آدم بی استعدادی باشه یا ادیتش بد باشه یا تجهیزات نداشته باشه، نه هیچ کدوم نیست. ولی بریم تو قسمت ویدیوها که دقیق تر ما هم بررسی کنیم و ببینیم چه اتفاقی افتاده. خب کانالش ببینید 80 تا ویدیو داره و 3000 تا سابسکرایب، مانیتایز هم شده. خب خوبه، همه چی اوکی. ولی کانالش تقریبا یه چیزی نزدیک به 6 سال پیش، یعنی همزمان با خودم همون موقع شروع کرد و پاپولار ویدیوش رو اگه بریم نگاه کنیم این هستش. همین ویدیویی که براتون الان پلی شد، حمایت تاریکی اکسر از الیس. حالا من میخوام از اولدستش بریم جلو، ببینیم اون تاریخچه‌ای که اون آدم داشته روش می‌کرده چه اتفاقی افتاده. اوایلش ببینید 3000 تا 2000 تا 1700 تا بازدید بد نبوده، یعنی تقریبا 1000 تا 2000 تا موضوعات مختلفش بازدید داشته تا یه جای یه ویدیو 40 کی بازدید خورده. خب و اون ویدیوش کی هستش؟ وقتی که آریو کیوکسر ازش حمایت کرده، یعنی اومده گفت واو چه یوتیوبر خوبی، بچه‌ها برید حمایتش کنید، سابسکرایبش کنید. و اتفاقی که افتاده بعدش خب یه جامپ زده، یعنی کانال از 200 تا سابسکرایب یهو میرسه به 1500 تا سابسکرایب، مانیتایز میشه و ویدیو بعدی جامپ میزنه. ولی این جامپ زدنه شاید بگم چند هفته هم طول نمیکشه و از اینجا روند رو ببینید 40000 تا 14000 تا 5000 تا 2000 تا همینجوری داریم میایم پایینتر. این 2000 تا همچنان داره میاد پایینتر و تا جایی که میرسه یه جایی که کلا علی از یوتیوب خداحافظی میکنه. یعنی این پروسه یک سالش رو داره نشون میده که با وجود چند هزار تا سابسکرایب بازدا هی داره کمتر میشه. اینجا رسیده به 900 تا. بیایم پایینتر، بیایم پایینتر، بیایم پایینتر. خب اینجا رسیده 700 تا. چرا این اتفاق داره میفته؟ ببین 400 تا، 100 تا، 200 تا. فکر می‌کنید چرا؟ چون آدم‌هایی توی چنلش اومدن که اونقدر نمیشناختنش، آدمایی که دوستش نداره. مثل این میمونه که آقا من برم الان 500 میلیون تومان بدم به میا پلیس، خب بگم آقا بیا چنل منو تبلیغ کن. تبلیغ بکنه قطعا 10000 نفر میان توی چنل من، اصلا شک ندارم. خیلی شاید هم بیشتر بیان. یه تعدادش که یوتیوب حذف میکنه. ولی وقتی اونا بیان توی چنل من هیچ کدوم ویدیوهای من رو نمیبینن، چون تبلیغ دادم این اتفاق میفته. پس من مخاطب گوست دارم جذب میکنم. مخاطب گوست توی الگوریتم یوتیوب سم محضه. یعنی اگه از کسی بدتون میاد تبلیغش کنید، اون آدم بدتر افت میکنه تا اینکه بخواید براش فیک بزنید و نمیدونم کامنت منفی بزنید یا برید به این و اون بگید آقا این ویدیوشو برو ببین. دقیقاً همین کاری که روزهای اول سری یوتیوبر تازه کار میکنن. به این علت که وقتی این کار رو داری انجام میدی آدم‌هایی رو میاری که اونا هم گوستن. شاید فکر کنی نه مامانم میبینه یا خودم با اون اکانتم میبینم یا دوستم میاد میبینه، نه اون خیلی آدم دوست داشتنی، همه ویدیوهای من میبینه، از اول زندگی من دوست داشته و همه چی ساپورت میکنه. آره قطعا درسته. ولی چرا الگوریتمی اشتباه هستش؟ الگوریتمی اگه بهش نگاه کنیم، حالا فارغ از این که اون آدم شاید ویدیوهای بعدی شما رو نبینه که سیگنال منفیه، فرض کن ویدیو امروز رو دید، دوباره پس فردا ویدیو گذاشتم دید، روز بعد ویدیو گذاشتم دید. آیا تاثیر مثبت داره این دیدنه؟ نه. چرا؟ چون من این ویدیو رو براش فرستادم توی واتساپ، توی تلگرام، توی اینستا. من معذر آبی این ویدیومو ببینم امروز آپلود شد، اونم داره دیده. آیا یوتیوب متوجه میشه این ویدیوش خوبه؟ واشتنش رفته بالا، سی تی آرش رفته بالا؟ نه. چرا؟ چون یه لینک اکسترناله، مشخصه که تو برای دوستت فرستادی. پس هیچ فایده و تأثیری نداره. حالا مرحله بعدی، شما یه ذره پیشرفته تر اینجا یوتیوب یاد گرفتید، میگید خب اگه بهش بگم منو سرچ کنه فلان چیز، بعد بره تو کانالم منو پیدا کنه، بعد بیاد ببینه چی؟ میگم به به آفرین، مشخصه که 2 ترم یوتیوب اینجا پاس کردی. ولی بازم باگی که این قضیه داره چی هستش؟ اینکه اون آدم یه سری محتواها رو داره نگاه میکنه تو یوتیوب، یا اصلا مخاطب اینستاگرام. اگه مخاطب اینستاگرام که میاد تو یوتیوب، که یوتیوب براش پشیزی ارزش قائل نیست، چون مشخصه هیستوری یوتیوب اومدم صفره، یعنی هیچی توی پلتفرم نیست
پس وقتی توی پلتفرم نیست هیچ ارزشی هم برای این پلتفرم نداره، اومدن ببینه نبینه ویدیوی شما رو. پس اون مخاطب اینستاگرام که بریز دور. برای همین میگم دوست آشناهاتون که از این ور اون ور بیاید اصلا طرف یوتیوب نمیگرده فایده ای نداره. حالا فرض کن دوست آشنا تو نه یه نفر آوردی که همیشه رفیق تو یوتیوب هم هست، ویدیوهای مختلف هم داره میبینه، اون اومده سرچ کرده دیگه، لینک رو مستقیم نفرستاده. یعنی میخوام همه اون چاله چوله‌های ذهنیت که میخوای دور بزنی مسیر رشد یوتیوب رو برات پرش کنم. اومده سرچت کرده و پیدات کرده. اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا یک مقدار خیلی کمی تأثیر مثبت میتونه داشته باشه، ولی بازم بلند مدت خیلی کمک نمیکنه. چرا؟ چون مثلا فرض کن من یه چنلی دارم ورزش میکنم، خب فیتنس کار میکنم، جلو بازو میزنم، نمیدونم حرکت شکم میزنم، برای دوست آشنا و مامانم و فلان و فلان میفرستم. این آدما میان 20 دقیقه ویدیو رو میبینن، کل ویدیو رو میشینن مرام میزنن، از حجم اینترنت گرونشون استفاده میکنن و منو میبینن تا آخر. ولی فرداش چیکار میکنه؟ مامانم میره آشپزی نگاه میکنه، روز بعدش پوست نگاه میکنه، روز بعدش میره درست کردن مثلا یه لباس تو خیاطی نگاه میکنه. ویدیوهای ورزش یکی دو بار بهش پیشنهاد میشه، ورزش من نه، ورزش یکی دیگه، تو متوجه میشه این آدم اصلا دوست نداره اینا رو، پس دیگه ورزش به اون پیشنهاد نمیده. پس متوجه میشه که کلا منم به اون پیشنهاد نده. درست اون میاد منو پیدا میکنه، ولی اتفاقا من به سابسکرایبم پیشنهاد داده نمیشم، و وقتی من به سابسکرایبم پیشنهاد داده نمیشم این ساجستشن اتفاق نمیفته و این فیک کردن فایده ای نداره. پس خواهشی ازتون میخوام بکنم این هستش که نرید سراغ این که من الگوریتمو چجوری دور بزنم پروسه رشد کنه. بذار من یه چنل بهت نشون بدم. این کانال ببینید 1000 تا سابسکرایب رسیده، 1200 تا ساب شده. حالا فکر میکنید اگه بریم تو آنالیتیکس چند تا ویدیو گذاشته؟ 10 تا، 20 تا، 100 تا، یا چقدر تبلیغ کرده؟ به 10000 نفر، 1 میلیون نفر تبلیغ دادیم. بریم تو آنالیتیکس. این آنالیتیکس چنله. ببینید از 16 آگوست ویدیو آپلود شده، از 15 آگوست خب آپلود شده، در عرض چند روز هیچ کار خاصی هم انجام نشده، یعنی کار تبلیغاتی منظورم، کار خاصی انجام شده، ولی 100000 تا ویو، 4000 ساعت واچ تایم و 1000 تا سابسکرایب گرفت و کانال مانیتایز شده با یه دونه ویدیو. توی ویدیو بعدی یوتیوبرشون کانال میام معرفی میکنم ولی میخواستم بگم که دقیقاً روندی طی شده که به هیچ کس گفتن، حتی به خود اون آدمی هم که توی ویدیو هست، چون با هم همکاری میکنیم، من بهش نگفتم چنل اینه که نره برای این اون بفرسته، نره خودش ببینه سیگنال اشتباه بفرسته به یوتیوب، و به این ترتیب بهترین روند رشد رو طی کرده و با یک ویدیو توی 5 6 روز کانال پر شده و امروز هم قراره به ادسنس وصل بشه و درآمدش نقد بشه. قبل اینکه بریم سراغ جمع‌بندی ویدیو، اگه کانال دید که به شرایط درآمدزایی رسیده، از طریق آیدی یوتیوبرشون ریکوست میتونید درآمدتون رو نقد کنید. اگر میخواید آموزش‌های تخصصی از مجموعمون ببینید، از طریق آیدی یوتیوبرشون ادمین میتونید آموزش، دوره‌ها یا حتی کلاس‌های حضوریمون رو شرکت کنید. اما بریم سراغ جمع‌بندی این ویدیو. در مجموع من 3 تا اشتباه میخواستم بگم. اشتباه اول تبلیغ کردن هستش. مهم نیست کجا داری تبلیغ میکنی، هر چنلی در تبلیغ کردن نمیخوره و تبلیغات شمشیر دولبه است. اگه اشتباه انجام بدی کانالت واقعا داغون میشه. مورد دوم، فرستادن چنل برای دوست و آشنا. معمولا 80% این فرستادن ها بیفایده یا حتی غلطه و 20% شاید بگم تاثیر مثبت داره، اونم به یک نحوه خاصی که بهتون یه مقدارش تو این ویدیو گفتم. و مورد سوم یا تاثیر سومی که به نظر من کلا گفتن به بقیه آدم ها داره و نابود میکنه، تاثیر روانی و ذهنی هستش که اتفاق میفته. من خودم، دوستام، آشناهام، هر کسی که حتی دانشجوام باشون کار میکنم، میگم آقا به دور و بریات نگو من دارم یوتیوب شروع میکنم، چون یه ماه، 2 هفته، 10 روز ویدیو میذاری، اولین باری که اون آدمو میبینی میپرسه که خب چی شد پس؟ آقا شما میخواستی دلار در بیاری، به کجا رسیدی؟ و درآمد دلاری چی شد؟ و شروع میکنن مسخره کردنت. تا وقتی که تو به درآمد میرسی. این چت رو ببینید، چت مسیح کاشی، یکی از بچه‌هایی که کانالش در عرض یک ماه به 100,000 تا سابسکرایب رسید، ولی 6 ماه داشت آموزش یوتیوب میدید. 6 ماه داشت آموزش، چند سال گرافیست بود و تولید محتوا کار میکرد. یعنی همه اینا اون بستره شد. ولی این چتی هستش که دقیقاً بعد از مانیتایزی داره میگیره. یه دقیقه ما هم بخونیم. این کانال مسیح 100,000 تا سابسکرایب شده، درآمدش تقریبا نزدیک $1000 داره میشه در ماه و چند روز مانیتایز شده، یعنی اینجوری 3 ماه مانیتایز، کلا 1.5 ماه چنل زده. خب و مطلبش اینه که توی تمام این مسیر با وجود مخالفت سیستماتیک و آموزش و آشناها و دور و بری‌ها، فقط به در مادرم بهم انرژی میدادن، اکثرا مسخرم کردن که آقا تو با نمره 20 فلان رشته همه پلای پشت سرت داری خراب میکنی،
چند روز پیش یکی اومده ایران، به گوشش رسیده مسیر منه و اصلا وقتی دیدمش نوع رفتارش با من عوض شده بود. ببین موهای دستم سیخ میشه وقتی دارم اینو میخونم، چون غروری که اون آدم داره و از اینکه درآمد دلاری رسیده خیلی فرق داره تا اینکه بری به دوستاش آقا من میخوام یوتیوب شروع کنم، هم میزنن تو سرت، هم میگن یوتیوب پدر مادرت پول در میآورد بهشون میداد، یا تو میخوای، تو چی کاری، تو چی بلدی، چی ارزه‌ای داری. راستم میگن، نباید بری به بقیه بگی. و جالبتر اینجا همه همسن سالای من که لیسانسشون رو گرفتن یا آزمون ارشد دارن ولی به خاطر جنگ نتونستن مهاجرت کنن فلان، چون آدم درس خونی بود مسیح، الان میان به من میگن آقا چیکار کنیم. خیلی جالبه، خیلی جالبه. و توصیه قلبی من به شما این هستش که داستانتو برای کسی تعریف نکنید، چون اگه باختید که تعریف کردن نداره، ولی اگه بردید خود داستانتون تعریف میشه. خلاق و پرانرژی باشید. خداحافظ.